سلام، الهه جویا هستم و با یه ویدئوی دیگه در خدمتتونم. توی این ویدئو قرار با هم دیگه شکوفه بهاری ببافیم، شکوفه‌های گیلاس یا ساکوراها که بافت خیلی جذابی داره. انتهای ویدئو این موتیف رو تبدیل به مربع میکنم و هم به پلیلیست موتیف ها اضافه میشه و هم پلیلیست گل ها. میتونین اونجا نمونه‌های بیشتر رو ببینین. از نخ کتان دارم استفاده میکنم برای این کار. نخ کتان یا هر نخی که پرز نداشته باشه گزینه خوبیه برای بافت گل و شکوفه. نیم شماره از حالت عادی قلاب کوچیک‌تر در نظر میگه. اگه مثلا من این نخ رو با قلاب شماره 3.5 میبافتم، با قلاب شماره 3 الان این موتیف رو میبافم که بافت یه دسته رو تمیزتری داشته باشم و قیچی و سوزنم کنار دستتون باشه. برای شروع نیازه که گره اول رو بزنین و 5 زنجیره بگیرید. 1 2 3 4 5. با این زنجیره ها یه حلقه می سازیم. از همون گره اول من نخ رو رد می کنم و شلال می زنم. خب این شد حلقه اول و حالا 3 تا زنجیره به عنوان پایه، 1 زنجیره به عنوان فاصله. پایه بلند می بافم، 1 زنجیره می بافم، مجدد پایه بلند و همزمان که دارم می بافم این نخ اضافه رو هم ما بین بافتم نگه می دارم. 1 زنجیره 1 پایه، 1 زنجیره 1 پایه. این کار رو انقدر تکرار می کنم که به 10مین پایه برسم. 10مین پایه از اولی، یعنی از این دونه میشمارم 1 2 3 4 5 تا برسم به 10. 10 تا پایه دارم. زنجیره آخر رو میبافم، به 3مین زنجیره شلال میگیرم و با 1 شلال دیگه دونه رو میارم به وسط 2 تا پایه. خب 3 تا زنجیره میبافم، یه دونه یه دونه حلقه روی قلاب، روی این پایه یه دونه پایه بلند میبافم. خب و حالا توی این فضا ببینین پایه بلند بافتم، ما بین این فضا 2 تا حلقه روی قلاب میندازم و پایه میبافم. خب حالا 3 تا حلقه روی قلاب میندازم و همون فضا پایه میبافم. هر 2 تا حلقه رو رد میکنم. حالا 2 تا زنجیره، 2 تا حلقه روی قلاب و مجدد همون فضا. دوباره 2 تا زنجیره، 3 تا حلقه روی قلاب، مجدد همون فضا. خب 2 تا حلقه روی قلاب، مجدد همون فضا. یه حلقه روی قلاب و این بار روی پایه کناری. خب حالا 3 تا زنجیره، 1 2 3
و توی فضای بعدی سه تا زنجیره، یه حلقه روی قلاب، روی پایه بعدی یک پایه بلند می بافیم. خب حالا این فضا باید بافت بخوره. 2 تا حلقه روی قلاب، فضای کنار پایه بافته میشه. دوباره 3 تا حلقه روی قلاب، همون فضا 2 تا حلقه نخرت میکنم و پایه میبافم. 2 تا زنجیره، 2 تا حلقه روی قلاب، همون فضا. خب 2 تا زنجیره، 3 تا حلقه روی قلاب، همون فضا. دو تا حلقه، همون فضا. یک حلقه روی قلاب و روی پایه بلند می بافم. 3 تا زنجیره توی فضای بعدی با پایه کوتاه وصل می کنم. 3 تا زنجیره و مجدد این رژ رو شروع می کنم. ببینین الان واسه بعدی هم باید توی این فضا پایه ببافم. اول روی پایه می بافم، یک حلقه روی این پایه و مابقی پایه ها توی این فضا و همینطور تکرار تا 5 تا پایه در نهایت داشته باشیم. 5 تا گلبرگ در نهایت داشته باشیم. 3 تا زنجیره آخر رو بافتم. حالا باید بیام به این قسمت شروع وصل کنم. وصلش رو با پایه کوتاه انجام میدم. یه مقدار نخ میگیرم، میچینم و الان میخوام موتیفم رو مرتب کنم. من انتهای نخ رو به سوزن وصل میکنم و سعی میکنم این قسمت پشت کار پنهونش کنم. مرحله اول گره زدنه و بعد حالت دادن به گل. خب گره اول رو میزنم و حالا این نخ رو ببینین از این قسمت از پشت پایه ها موتیف به سمت پشته. خب از این قسمت ها رد می کنم. کل نخ رو رد می کنم. نخ رو بلندتر بگیرین که جای مانور بیشتری داشته باشین. خب ببینین این قسمت حالت یه دست میگیره به خودش. بعد از اینکه کار تمیزکاری موتیف تموم شد، این قسمت مهمه، خوب گوش بدین، چون تبدیل این موتیف با 5 تا گلبرگ به مربع کمی چالش داره، ولی به راحتی با دقت نگاه کنین این چالش برطرف میشه. ببینین نخی که برای دور موتیف میخواین رو روی این قسمت، ببینید این شکوفه رو میبینید اینجا 2 تا فضای زنجیره‌ای گذاشته بودیم. خب تو قسمت اول وصلش میکنیم
بعد حالا من شروعشو با یه زنجیر وصل کنم به این شکل. بعد کنارش یک پای کوتاه میبافم. خب به این شکل وصل شد. حالا یک زنجیره میبافم و مجدد توی این فضا 2 تا پای کوتاه میبافم. 1 و 2. خب 2 تا پای کوتاه اینجا و الان میام 2 تا زنجیره میبافم. 2 تا زنجیره. 3 تا حلقه روی قلاب میندازم و میام از این نقطه، ببینین 2 تا گلبرگ باز میشه این پایه. از اینجا پایه رو میبافم. خب یه حلقه روی قلاب و ببینید الان ما اینجا یک فضا داریم، 2 فضا داریم و 3 تا. همینطور که 3 تا حلقه داشتیم 3 تا هم نقطه داریم. 1 2 3. روی وسطی، روی این فضای وسط، خب من پایه رو میبافم. دیدین؟ 2 تا زنجیره میگیرم، مجدد یک حلقه روی قلاب، همونجا از همون جایی که پایه قبلی رو گرفتم مجدد پایه میگیرم. یه دونه حلقه روی قلاب میندازم، سر قلاب رو از اینجا رد میکنم. 2 تا حلقه روی قلاب میندازم و الان میام همین نقطه‌ای که پایه گرفتم، نقطه مقابلش، اولین پایه بلند گلبرگ بعدی، 2 تا حلقه رو از رو قلاب میبافم. خب الان یه همچین شکلیه. این قسمتم پایه رو میبافم و حالا اینجا یه دونه پایه بلند دارم، به این شکل در میاد. خب 4 تا زنجیره و روی این فضا، ببینید گلبرگ بعدی، روی این فضا یک پایه کوتاه، 2 تا زنجیره، فضای بعدی یک پایه کوتاه، 4 تا زنجیره، دوباره 3 تا حلقه روی قلاب، روی آخرین پایه از این گلبرگ پایه کامل میبافم. میبینین؟ هر 2 تا 2 تایی که رد کردم فضا برای گرفتن پایه است. الان یه دونه حلقه روی قلاب توی وسطی، فضای وسط، یه دونه پایه بلند میبافم، 2 تا زنجیره میگیرم، دوباره یه حلقه روی قلاب، روی همون فضا یه پایه، یه حلقه روی قلاب، سر قلاب از این فضا میره، 2 تا حلقه روی قلاب میگیرم، اولین پایه، 2 تا حلقه رو میبافم. حالا اینو رد میکنم، این یه حلقه باقی مونده رو هم میبافم به این شکل. 2 تا زنجیره و این قسمت 2 تا پایه. خب یک دونه زنجیره، 2 تا پای کوتاه دیگه و حالا 5 تا زنجیره میگیرم. 1 2 3 4 5. یه دونه حلقه روی قلاب. بچه دقت کنید اینجا تکرار نیست،
چون تفاوت دارن با هم. و توی همین فضا، این بار توی این فضای گوشه یه دونه پایه بلند، یکی دیگه هم پایه 3 مرحله‌ای. خب یه دونه زنجیره، باز همون فضا، همین گوشه‌ای که توش بافتم. خب 2 تا حلقه روی قلاب میبافم. حالا یه حلقه روی قلاب پایه میبافم، 2 تا زنجیره، حالا فضای کناریش یه پایه، این بار 6 تا زنجیره، 1 2 3 5 6 توی این فضا. ببینین توی این فضا 2 تا زنجیره، 1 حلقه روی قلاب. تو فضای بعدی یه دونه 2 تا مرحله‌ای. ببینین 1 زنجیره، دوباره 2 تا حلقه روی قلاب. این موتیف رو تا انتها با هم بافتیم، هیچ تکرار شونده‌ای تقریبا نداره، فقط 2 به 2 مشابه هم بودن. حالا 5 تا زنجیره، 4 5 که وصل میشه با شلال به نقطه شروع. حالا فرض بر اینه که شما میخواین یک رج اضافه ببافین، فقط به این حالت توری رهاش نکنیم و اضافه ببافیم. 3 تا زنجیره میگیریم و به ازای هر زنجیره 1 پایه میبافیم و هر پایه‌ای که بافتیم میخواد پایه بلند باشه، کوتاه باشه یا دوبل باشه یا هر چی، به ازای همونم 1 پایه میبافیم. این فضا که 2 تا زنجیره داشت 2 تا پایه، اینجا که پایه بلند داشت پایه، هر جا که پایه دیدین روش 1 دونه پایه میبافیم. تو فضای گوشه ها 5 تا پایه میبافیم. خب تو فضای این گوشه ها ببینین این 2 تا گوشه‌ای که بافت بیشتر داره 5 تا، قسمت پایین که تک زنجیره بود 3 تا میبافیم. این 2 تا فضا 5 تایی بودن، رسیدیم به این گوشه این فضا. توی این فضای تک زنجیره باید 3 تا پایه ببافم، 1 2 3. مقابلش هم باید همینقدر 3 تا ببافم و روی همه پایه ها 1 پایه، روی زنجیره ها اینجا مثلا 2 تا زنجیره داشت 2 تا پایه. اینم از نتیجه کار که تبدیل این شکوفه به موتیفه به این شکل. امیدوارم که از دیدن این ویدیو خوشتون اومده باشه. نظر یادتون نره اگر کانال هنوز سابسکرایب نکردین، خوشحال میشم این کار رو انجام بدین. زنگوله پیجم روشن کنین تا از ویدیوهای بعدی با خبر بشید. پلیلیست گلها و موتیفا رو از دست ندین، کلی آموزش متنوع توشه. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.